جان بیور محو کردنی کریپتونیت. باب 12 فشاری سبوک. در باب گذشته من دو جهت گوناگون بتپرستی یعنی بی‌اطاعتی و تمکاری را نشان دادم. بیایید اکنون هر دویش را یک جای دیده میبراییم، چون که آنها را همیشه پهلو به پهلو وا میخوریم و تحلیل میکنیم که هر دوی آنها چطور یک جای کار میکنند. آنگاه ما بهتر فهمیده میتوانیم که شخصی ایماندار را در نزد کریپتونیت چی آسیب پذیر میگرداند. سیناری مشکل. پادشاه شاول را تصور کنید. او به اراده خدا قناعت نکرد. از سبب سرکشی خود به تمکاری میل کرد. اولین اشتباهی به ما معلوم را او نه با عمالقیان بلکه بروقتر از آن هنگام جنگ کردن با فلیشتیان صادر نمود. لشکری سرشمار دشمن عبارت از 3000 عرابه که شبیه تانک‌های امروزه بودند بر ضد اسرائیل جمع آمدند. شماره سربازان پیاده چون ریگ ساحل بحر بود. آنها در مخماس اردو زدند و به هجوم آماده شدند. نیروهای مسلح شاول در مقایسه با لشکر دشمن کم بودند. قشون او از سربازان نو کم تجربه عبارت بود. نوشته شده است: و مردم اسرائیل دیدند که احوالشان تباه شده است، زیرا که قوم به تنگ آمدند و قوم در مغارک ها و در سوراخ ها و در میان صخره ها و در برج ها و در حفره ها پنهان شدند. و بعضی از عبریان از اردن گذشته به زمین جات و جلعاد آمدند و شاول هنوز در جلجال بود. با ترس و لرز نزد او شتافتند. کتاب یکم پادشاهان باب 13 آیت‌های 6-7. آیا شما تصور کرده می توانید که شاول چقدر فشار را احساس می کرد؟ شما راهبر، سرور و پادشاه هستید. قشون نوتشکیل شما باید با لشکری خیلی با تجربه، پرقوت و از جهت توانایی افضلیتناک حرب و ضرب کند. واقعی از همه دهشتناکی که با شاول روی داد این بود که سربازان او از میدان جنگ ترسیده به گریختن سر کردند. اما پس از اندک وقت باید قوه یاری رسان رسیده بیاید. یعنی نبی بزرگ سموئیل می بایست در وقت معین شده آمده به خدا قربانی کند. این باید به روح شاول همچون سرور قوت بخشیده او را برای حرب و ضرب در پیش ایستاده دلیری می داد. اما مشکلی پیدا شد و 7 روز تا مهلتی که سموئیل تعیین نموده بود انتظاری کشیدند، ولی سموئیل به جلجال نه آمد و قوم از پیش شاول پراکنده می شدند. و شاول گفت: قربانی سوختنی و قربانی های سلامتی را نزد من بیارید. و قربانی سوختنی را برآورد. کتاب یکم پادشاهان باب 13 آیت های 8-9. به هیچ کس پوشیده نیست که شاول برای قربانی کردن از جانب خدا حقوق نداشت. تنها کاهنان قربانی کرده می توانستند. سموئیل هم نبی بود و هم کاهن. اما اگر از روی انصاف گپ زنیم، شاول با سربازان خود چنین فکر کرده می توانست که در این گونه وضعیت فوق العاده قاعده را ویران کردن ممکن است، زیرا به قول ضرور باشد روا باشد میگویند. ولی سموئیل به قول خود استوار بود. او همه گونه شبهه را عاید به این مسئله ریشه‌کن کرد. و همین که برآوردن قربانی سوختنی را انجام داد، اینک سموئیل آمد و شاول به پیشواز او برآمد تا که او را تبریک نماید. و سموئیل گفت: چی کردی؟ و شاول گفت: چون دیدم که قوم از پیش من پراکنده می شوند و تو در مهلت تعیین شده نه آمدی و فلیشتیان در میخماس جمع شدند، به دل خود گفتم که الحال فلیشتیان به مقابل من در جلجال فرود خواهند آمد، در صورتی که من هنوز به حضور خداوند التجا نبردم. بنابراین من جرأت نموده قربانی سوختنی را برآوردم. و سموئیل به شاول گفت: بی عقلانه عمل کردی. حکم خداوند خدای خود را که او به تو امر فرموده است به جا نآورده ای. و حالان که الحال خداوند پادشاهی تو را بر اسرائیل تا ابد استوار میگردانید، ولی الحال پادشاهی تو استوار نخواهد گردید. خداوند برای خود شخصی دیگر را به مدعای تبع خود خواهد طلبید و خداوند او را بر قوم خود رئیس تعیین خواهد کرد، زیرا آنچه را که خداوند به تو امر فرموده بود به جا نآورده ای. کتاب یکم پادشاهان باب 13 آیت های 10-14. رفتار انبیا چنین است که آنها همه گونه شبهه را ریشه‌کن کرده ما را به اجرا کردن احکام خداوند برمیگردانند.
آدمان به آسانی فراموش کرده می توانند که در لحظه های مشکل خدا چی می خواهد. سهلنگاری و ناراضگی شاول که در رفتار او افاده یافتند به اسرائیلیان از آن درک دادند که در لحظه های مشکل آنها برای اطاعت کردن یا نکردن به خدا حق انتخاب داشته می توانند. این نادرست است. اطاعت به خدا در همه وقت و دائما مهمتر از همه چیز می باشد. سهلنگاری شاول به طور عادی نشانه نارسایی قناعت در خصلت او بود. او میخواست که همه در گرد و اطرافیانش در تحت نظارت وی باشند، ولی شرایط تماما به فایده او نبود. او به فشار که دلش را به تنگ می آورد نفرت داشت و آن را سبک کردن میخواست. احساس ناراضگی او را از آرامشی که به آن احتیاج داشت محروم ساخت. ما هم باید یک حقیقت عادی را درک کنیم. در خدمت خدا ما به مصیبت ها، آزمایش ها و امتحانات دچار می شویم. عیسی این را به ما کفالت می دهد. در جهان غم و کلفت خواهید داشت. نگرید به انجیل یوحنا باب 16 آیت 33. مصیبت ها قوت ایمان ما را معین می کند. اگر ما مشاهده کنیم که ایمانمان به لرزه آمده به سست شدن سر می کند، پس این چنین معنا دارد که وقتی خطاب کردن به خدا، جستن کلام او و دعوت کردن روح او رسیده است. چنین رفتار کرده ما از سنجش ها در ایمان باز هم پرقوتتر شده می براییم. ایمان ما مالی گرانبها بوده، از همه ذخیره های روی زمین قیمتتر است. تصور کنید که اگر یگان کس به شما بیزنس پلانی باقرار و پول برای مبلغ گذاری کردن آن پیشنهاد میکرد، رفتار شما چگونه میشد؟ شما شکایت کرده میگفتید این خیلی مرکب است، زحمت بسیار را طلب میکند. یا شما این امکانات را محکم داشته به طور مقصدناک با عزم و اراده قوی برای عملی کردن این نقشه بی‌باخت حرکت میکردید. البته در این حالت هر کسی از ما با امید درآمد کلان به مهنت کردن شروع میکرد. عیناً همین چیز در وضعیت‌های مرکبی که ما هر دفعه دچار میشویم روی میدهد و به من باور کنید که خدا غمخواری میکند تا که شما به چنین وضعیت‌ها دچار شوید. نه برای آنکه شما را غمگین سازد، بلکه شما ایمانی بزرگی را چون مکافات صاحب شوید. باز یک سیناری مشکل. داود را که برعکس شاول است تصور کنید. او با مشکلی های باز هم زیادتر روبرو شده بود. او را همه رد کردند و با او تنها 600 نفر دوستانش باقی ماندند. آن روز برای وی بی‌برار بود، اما در پیش او را سنجش های باز هم مرکبتر انتظار بودند. آنها به سقلاج به خانه های خود بر می گردند و می بینند که در وقت نبودن آنها عمالقیان آمده تمام چیزهای قیمت، زنان، فرزندان و مالکیت آنها را با خود بردند. چیزهای باقی مانده را باشد آتش زدند. هیچ چیز باقی نمانده است. آیا تصور کرده می توانید که داود چگونه حسیات ها را از سر می گذرانید؟ او در بیابان اسرائیل بیشتر از 20 سال پنهان می گشت. در دوام این سالها او امکانیت نداشت که با عائله و دوستان خود دیدار بینی کند و یک جای با آنها به عبادت رود و از موفقیت ها شادی کند یا در جشن های ملی اشتراک نماید. او مجبور بود که پنهان شود و بعضاً از سربازان با تجربه و با طور مخصوص آموزانیده شده اسرائیل که وی را تعقیب کرده به دست افشاندن می‌خواستند فرار کند. تعقیبات آنقدر خطرناک گردید که وی با پیروان خود و عائله های آنها مجبور بود در سرزمین بیگانه 2 سال پره زندگی کند. این تا کی دوام می‌کند؟ کجاست مکافات برای خدمت خدا؟ چندین بار داود امکانیت داشت که وضعیت را به دست خود گرفته سردار اسرائیل را که خدا مطیع نموده بود بکشد. آنگاه تمام بدبختی های او و فشارها به آخر می رسیدند، ولی او با صداقت و قوی اراده بود و در دوام 14 سال با آن چیزی که در حیات داشت قناعت می کرد. اکنون باز ایستید و فکر کنید. آیا با شما چنین شده بود که الکی پس از 3 هفته آزمایش تسلیم شدن خواستید؟ بعد از 3 ماه چی؟ یا بعد از 3 سال چی؟ 3 سال این برای بدبختی های دائمی را از سر گذرانیدن مدتی دراز است، اما این هم در مقایسه با آن عذاب‌هایی که داوود از سر گذرانیده بود خیلی ناچیز است. شاول الکی پس از 1 هفته تسلیم شد. او در نظر آدمان خود که از فرمان خدا سرکشی کرده بودند حسن توجه و مقام بلند پیدا کردن خواست.
او صادر کردن عمل را افضل دانست که برای افزودن آبرویش و سبکتر کردن فشار امکانیت فراهم می آورد. او عزم و اراده خدا را دایر به این مسئله به حساب نگرفت. به سرگذشت داوود برمیگردیم. او با آدمان خود به سیقلاج برگشته می‌بیند که همه چیزهایی به قلب آنها عزیز و قیمت نابود شده است. وقتی که این مردان چنین یک واقعی مدهش را می‌بینند، تا حدی بیمداری چنان آه و فغان می‌کشند که تماما از قوت می‌روند. داوود گمان کرده می‌توانست که او به چاهی بی‌تک افتاده است، ولی این هنوز آخری کار نبود. در پیش حالا سنجش‌های وزن‌تری منتظر بودند. اکنون این مردان 600 نفر دوستان او چنان سخت به خشم آمدند که قصد کشتن او کردند. و داوود به غایت به تنگ آمد، زیرا که قوم می‌خواستند او را سنگسار کنند، چون که تمام قوم هر یکی برای پسران و دخترانشان تلخکام گردیده بودند. کتاب یکم پادشاهان باب 30 آیت 6. در این گونه وضعیت خفناک آدمان شاول رو به گریز نهادند. او خود را تنها حس کرد. او سخت برای سزاوار اعتراف، عزت و احترام همه بودن احتیاج داشت. او به جای آنکه سپارش خدا را اجرا کند، علاج دیگری را می‌جست. آدمان داوود رو به گریز نهادن نمی‌خواستند. آنها می‌خواستند که خود او را بکشند. داوود در مقایسه با شاول به وضعیت دشوارتری افتاده بود. ناراضگی شاول او را وادار ساخت که در انتظاری به سموئیل او به خدا اعتماد نکرده راه آسانتری حل مشکل را جستجو کند. داوود به طور دیگر عمل کرد. ولی داوود به خداوند خدای خود توکل نموده قوت می‌یافت. و داوود به ابیاتار کاهن ابن اهیملک گفت: لطفاً افود را نزد من بیار. و ابیاتار افود را نزد داوود آورد. و داوود از خداوند پرسیده گفت: آیا این فوج را دنبالگیری نمایم؟ آیا به آنها می توانم برسم؟ و به او گفت: دنبالگیری نما، زیرا که حتما به آنها خواهی رسید و رها خواهی کرد. کتاب یکم پادشاهان باب 30 آیت های 7-8. داوود از مصیبت گریختن نخواست. خودخواهی کرده نقشه شخصی خودش را فکر کرده نبرآمد. او نگفت: به دلم زد، من به عوض آن که همین قدر وقت با خدا صادقانه خدمت کردم چی گرفتم؟ من به او سالهای بهترین حیات خودم را بخشیدم، ولی او مرا در طبیعت ظالمی گذاشت. محض او زندگی مرا به دوزخ واقعی تبدیل داد. داوود هیچگاه خدا را عیبدار نمی کرد. او برای در قصر زندگی کردن تلاش نمی کرد. در وقت آزمایش ها و امکانیت داشت که از شاول قصد خود را ستاند و او را بکشد، آن تخت و تاجی را که خدا به وی وعده کرده بود صاحب شود. ولی نه، او خدا را انتظار شد. اما شاول چنین رفتار نکرد. داوود خودداری میکرد و به تقدیرش راضی بود و پیش از همه فهمیدن اراده خدا را افضل میدانست. وقتی نجات و مدد خداوند البته فرا میرسند، ولی تا آن دم برای بی‌اطاعتی ظاهر کردن به خدا امکان پیدا می شود. آنچنان که در بیابان قبل از آن که فرشته ها آمده مسیح را پرستاری کنند، شیطان او را آزمایش کرده راه خلاصی را از عذاب به او پیشنهاد کرده بود. قریب همه وقت همین طور می شود. اگر ما قانع و رضامند بمانیم، آنگاه برای تأمین نمودن احتیاجات و پیشبرد کار با اختیار خود عمل نمی کنیم. بازگشت به واقعی که با عمالقیان روی داده بود. بیایید حیات شاول را تحلیل می کنیم و به واقعی که با عمالقیان روی داده بود توجه می نماییم. البته این بعد از واخوری با فلسطینیان به عمل آمده بود. سبب بی‌اطاعتی شاول در واقعی که با عمالقیان رخ داد در چی بود؟ برای چی وی در حالی که فرمان خدا به وی پر معلوم بود به حیات پادشاه عمالقیان ترحم کرد و حیوانات فربه را نابود نکرد؟ باز غیر از خصلت طمعکارانه که از سهلنگاری شاول و از بی‌اهمیتی او به اراده خدا برمی آمد، سببی دیگری نبود. اولا برای چی وی پادشاه را زنده گذاشت؟ مغلوب کردن لشکری قوی این موفقیت بزرگ است، ولی در آن دوره وقتی که پادشاه در جنگ پیروزی به دست می آورد، بسیار وقت او پادشاه مغلوب گشته را به قصر خود می آورد. پادشاه خلق شکست خورده در کشک شاه مظفر به غنیمت زنده مانند بود. هر یک نگاه به وی غلبه را از بالای یک خلق پره به یاد می آورد. پیشوایان و خدمتگاران به چنین فکر باوری حاصل می کردند که سروری آنها چقدر پرقوت است.
همه این برای موقع و مقام خود را مستحکم کردن یک واسطه بود و بی‌شبهه برای سرداری که به خود باوری نداشت از این کار فایده بود. دویم، برای چی شاول گوسفندان، بزها، گاوان و گوساله‌های فربه را نابود نکرد؟ از آن سبب که او در نظر سربازان خود و آدمان صاحب آبروی و احترام شدن خواست. اگر وی حیوانهای بهترین را که از عمالقیان چون غنیمت جنگی به دست آورده بود به سربازان تقسیم کرده میداد، او در بین آنها همچون پیشوای بزرگ نام میبرآورد. آنگاه در دوره‌های آینده نیز آنها وی را به خاطر آورده از پرقوتی او از اصولهای جنگی و خیرتمندیش هنگام مغلوب کردن یک قوم پرره افتخار میکردند. آنها میدیدند که خدا همراه اوست و به قدرت او شبهه نمیکردند. شاول از سبب تمکاری خود همیشه مجبور بود که چقدر منزلت داشتن خودش را اثبات کند. او حتی به خود مجسمه بنیاد کرد. وقتی که نبی آمده او را برای سرکشی مذمت نمود، شاول نشان داد که وی در بابت آن که در نظر پیشوایان خود و آدمان چگونه میتابد سخت تشویش میکشد، ولی از بی‌اطاعتی کردن به خدا نمیترسد. نگرید به کتاب یکم پادشاهان باب 15 آیه 30. به نظر او دیر کردن سموئیل نبی از همه گرامی‌ترین در مملکت آبروی وی را می‌ریزانید، مخصوصا وقتی که سموئیل آمده وی را مذمت کرد. به او جانبداری و باوری راهبران قوم و قدرت که در اصل به وی از طرف خدا داده شده بود ضرورتر از همه چیز دیگر حساب میشد. این تمکاری وی را به سرکشی و بی‌اطاعتی به کلام خدا آورده رساند. با سخنان دیگر شاول به اراده خدا راضی نبود. منبع: اکنون روشن می‌گردد که بت برای ما به منبع قانع گردانیدن هوس‌های تمکارانه ما تبدیل می‌یابد. این خیل چیزها در همه ساحه‌های حیات به عمل آمده می‌توانند. بت جایی را می‌گیرد که در اصل به خدا منسوب است و برای ما سرچشمه خوشبختی، حضور و حلاوت، آرامی، تأمینات، قدرت، آبرو و غیره شده می‌تواند. خدا می‌گوید بت‌ها برای خود نسازید. کتاب عبادت باب 26 آیه 1. ما برای خود بت‌ها می‌سازیم و نه همه وقت از سنگ، چوب و معدن‌های قیمت‌بها. قوت آنها به قلب شما نگرانیده شده است. همه چیز دلخواه بت شده می‌تواند اگر آن را در حیات خود بالاتر از خدا گذاریم. بت همه آن چیزهایی است که ما دوست می‌داریم و خواهانش هستیم، برایش اعتماد داریم و از آن مقدار وقتی که برای خدا سپاریده می‌توانیم برایش زیادتر وقت جدا می‌کنیم. خداوند به زن من آشکار کرد که بت پرستی این همان چیزی است که از آن قوت می‌گیرید و به آن قوت می‌دهید. وقتی که ایماندار به قلب خود ناراضگی را راه می‌دهد به بت پرستی می‌افتد و راه قانع کردن طلبات‌های خود را بیرون از سرحد اطاعتکاری به خدا شاید در آدم دیگر در کیم کدام چیزها یا کارها می‌جوید. خیلی امیدوارم که اکنون به شما فهما شد که بت پرستی این نه فقط مجسمه ها، قربانگاه ها یا معبدهای بت پرستی می باشد. از سبب آن که ما این گناه را فقط تا به حد این گونه تمثال ها برده رسانده ایم، بسیاری ها آگاهی های جدی پولس را از مد نظر خود دور ماندند. در بابهای من بعد آشکار کردن جوهر اساسی بت پرستی را ادامه می دهیم و قوه خرابی آوری آن را در فرهنگ عصر 21 مشاهده می کنیم. عمل کنید. ماهیت اساسی بت پرستی از آن عبارت است که شما از کیم گوجای قوت جمع میکنید یا به کیم چی یا به کیم کی غیر از خدا قوت میدهید. بت برای ما سرچشمه میگردد. این هرگز معنای آن را ندارد که همه باید اکنون زودتر از کار خارج شوند تا که اعتماد خود را به خدا که به جای صاحب کار احتیاجات ما را تامین کرده میتواند نشان دهیم. اما باید اعتراف کرد که خدا احتیاجات ما را به واسطه کار تامین میکند. ما میبینیم که خدا به واسطه عائله به ما محبت عطا میکند و ما نیز در جواب نزدیکان خود را دوست میداریم، ولی خدا را همچون سرچشمه محبت اعتراف و احترام میکنیم. و از همه مهمتر ما خدا را همچون سرچشمه حیات احترام می نماییم و برای همین همه گونه پیشنهادهایی را که ما را از او دور ساخته می توانند رد می کنیم. امیدوارم شما اکنون فهمیده ایستاده اید که بت پرستی این نه فقط عبادت کردن به بت می باشد. از خدا التماس کنید که بت پرستی چطور و در کجا به شهر و جمعیت شما تأثیر می رساند و برای این ساحه ها تضرع کنید. دعا کنید
که خدا با نور حقیقت خود به این جایها روشنی بخشد، فرزندان خود را چون نور بفرستد و خود را چون خداوند ظاهر کند.